دوستان گرامی، نادری هستم و الگوی جلیقه آستردار با سجاف و همچنین شیوه رفع اشکال سرشانه را براتون تهیه کردم. اگه آموزش براتون مفید بود اونو لایک و نظرتون رو کامنت کنید. برای تهیه این جلیقه احتیاج داریم به یه دونه الگوی بالاتن قسمت جلو و یه الگوی بالاتن قسمت پشت. اگه احیانا در تهیه الگو اشکال داشته باشین، آموزش تهیه الگو رو با روش‌های مختلف در کانال گذاشتم، میتونین ازش استفاده بکنید. بهتره که این الگویی که ما تهیه میکنیم این قسمت پنس سرشانه یا گوشه حلقه گردن رو داشته باشه، چون میخوایم پنس رو منتقل کنیم به این قسمت زیر حلقه آستین به عنوان پنس کنفرماسیون ازش استفاده بکنیم، به خاطر اینکه میخوایم که لباس روی سینه استایه خوبی داشته باشه. همچنین هم میتوانیم لقی ها رو به پنس کنفرماسیون انتقال بدیم و هم آن رو به پنس عصایی تبدیل کنیم. اولین کار که انجام میدم این پنس رو میبندم. از این قسمت به اندازه 4 تا 5 سانتی متر پایین میام و یک خط مستقیم تا نوک سینه میکشم و این پنس رو که بستم اینجا رو باز میکنم تا این پنس منتقل بشه به این قسمت. دوباره این سرشانه را امتداد میدم و به همون اندازه‌ای که سرشانه را لازم داشتم در راستای همین خطی که اینجا دارم اندازه را دوباره در نظر میگیرم. بعد روی خط کارور دوباره اندازه کارور رو مشخص میکنم، چون این قسمت اینجا که پنس رو بستیم اندازه کارور تغییر کرد و حلقه آستین رو مجددا رسم میکنم. موقعی که روی لباس این پنس رو میبندم این قسمت نوک سینه، استای نوک سینه و همچنین شیبی که اینجا روی سینه دارم کاملا روی لباس اندازه و استای خوبی خواهد داشت. از این قسمت حلقه گردن میتونم به اندازه 7 سانتی متر داخل به رفته و این خط رو دوباره مجددا رسم میکنم طوری که این 7 سانتی متر رو از این قسمت حلقه گردن کم کنم. به اندازه 2 تا 3 سانتی متر هر اندازه‌ای که میخوام برای جای دگمه یا روی همگرد داشته باشم یا این قسمت اضافه میکنم که من 3 سانتی متر اضافه کردم. دوباره مجددا خط رو رسم میکنم. از داخل حلقه گردن به اندازه 1 تا 1.5 سانتی متر داخل رفته علامت میزنم. خط سینه یا 3 تا 5 سانتی متر بالاتر از خط سینه اینو در نظر بگیرن و این دوتا را به هم وصل میکنم. موقعی که این دوتا را به هم وصل میکنم سعی میکنم یک مقداری این قسمت حالت هلال خیلی ملایم این قسمت داشته باشه. به خاطر اینکه میخوام ایستای این قسمت خوب باشه میتونم یه دونه لقی در داخل حلقه یقه بگیرم، حتی میتونین 2 تا هم لقی بگیریم. اینو وصل میکنم روی این قسمت پنس کنفرماسیونی که اینجا داشتم که این میتونه حدود 7 سانتی متر تا 1 سانتی متر باشه. این لقی رو که گرفتم و اینو بستم دوباره حلقه گردن رو درست میکنم. در این قسمتی که وسط پنسه به اندازه 7 تا 8 سانتی متر میتونیم پایین بیایم و یک علامت بزنیم. 8 سانتی متر. از این خط وسط هم حدود 3 تا 4 سانتی متر پایین میایم و این دوتا رو به حالت نقطه چین ابتدا به هم وصل میکنیم. روی این قسمت خط پهلو هم به همین اندازه‌ای که اینجا در وسط جلو پایین اومدیم، یعنی همون 3 تا 4 سانتی متری که اینجا داشتیم، اینجا هم همون 3 تا 4 سانتی متر رو پایین میام علامت میزنم. البته این میتونه سلیقه‌ای باشه، میتونین اینو بیشتر در نظر بگیرید و این رو هم به این قسمت وصل میکنم. بهتره که خطوطی که اینجا دارین یک مقدار حالت هلال رو به داخل داشته باشه، اینجوری به نظر من یه مقدار زیباتر میشه. این سلیقه‌ایه.
و این قسمت هم همچنین. این پنس را هم اگه خواستین داشته باشین باید اینو طوری ادامه بدین که در این قسمت پنس تموم بشه. برای تهیه سجاف از این قسمتی که خط وسط جلوی جلیقه بود، نه از این قسمتی که روی همگرد بود، از این قسمت 3 سانتیمتر داخل رفته یک خط مستقیم میکشم. از این لبه حلقه گردن هم به اندازه 4 سانتیمتر، از سرشانه هم همچنین همون 4 سانتیمتر رو این خط رو روی این خطی که اینجا داشتم وصل میکنم. در پایین جلیقه این قسمت 4 سانتیمتری که در جاهای مختلف این 4 سانتیمتر رو اندازه زدم و این خط رو هم کشیدم. کاربن زیرش میذارم و اینو رولت میکنم روی کاغذ دیگه. سجاف رو باید جداگانه بذارم روی پارچه و لایه چسبی هم روش بچسبونم. اگر خواستم که این جلیقه من آستری داشته باشه، این قسمتی که از سجاف به بعد روی الگو دارم رو روی آستری میذارم. این شد قسمت جلو همراه با سجاف. این قسمت کلن سجافه که برای قسمت جلو تهیه کردیم و این قسمت سجاف روی پارچه اصلی قرار میگیره. برای الگوی قسمت پشت، همون الگوی اولیه بالاتنه‌ای رو که داشتیم، به همان میزانی که حلقه گردن رو در قسمت جلو گشاد کردیم، همان میزان باید حلقه گردن پشت رو هم گشاد بکنیم که من حدود 1 سانتیمتر اینو گشاد کردم و دوباره اینو طراحی میکنم. برای تهیه سجاف میتونیم از این قسمت به اندازه 5 تا 6 سانتیمتر پایین بیایم و اینو علامت بزنیم. از این قسمت سرشانه هم همون پهنایی که برای سجاف قسمت جلو گذاشتیم حدود 4 سانتیمتر بود و اینو به این شکلی که میبینید به هم وصل میکنم و این قسمت رو هم باید روی یک کاغذ دیگه رولت بکنم. در خط پهلو به همان میزانی که برای خط پهلوی قسمت جلو پایین اومدیم که 4 سانتیمتر بود، پایین آمده یه علامت میزنم. در روی وسط پشت هم همین کار رو میکنم، 4 سانتیمتر پایین میام یه علامت میزنم و این خط رو میکشم. این خط شد همون قد جلیقه‌ای که برای قسمت پشت لازم داشتم و اینو قیچی میکنم. اگه خواستیم گودی کمر هم در این قسمت رعایت بشه، این پنس اینجا را هم در نظر میگیرین و از اینجا به بعد رو قیچی میکنیم. خواستین در وسط پشت هم میتونین روی کمر به اندازه 1 سانتیمتر داخل برین و یک پنس هم اینجا بگیرین. اما نکته‌ای که باید در نظر بگیریم برای سرشانه ها، برای سرشانه پشت از این قسمت حلقه‌ای که داشتیم اینجا 1 سانتیمتر بالا میرم، روی این قسمت سرشانه هم همون 1 سانتیمتر رو بالا میرم و این دوتا را که به هم وصل بکنم، این شد سرشانه الگوی قسمت پشت که 1 سانتیمتر بهش اضافه کردم. اما در سرشانه قسمت جلو 1 سانتیمتر از سرشانه کم میکنم و این خط رو که به هم وصل کنم، این قسمت رو. نکته بعدی در مورد سرشانه ها اینه که این سرشانه های جدیدی رو که الان داریم به این شکلی که میبینید کنار هم قرار میدم و به هم وصل میکنم. این قسمت حلقه آستین جلو و این قسمت حلقه آستین پشت رو با هم به وسیله یک خط به هم وصل میکنم که الان مال من شد 32 سانتیمتر. وسط 32 سانتیمتر رو که به دست بیارم میشه 16. از قسمت پشت این 16 رو که علامت بزنم به اضافه 2 سانتیمتر که بکنم بیام بالا، خط رو مجددا روی اون علامتی که الان زدم وصل میکنم. ببینین به این شکل. الان این خط سرشانه جدیدیه که من باید داشته باشم. با این دوتا کاری که من انجام دادم دیگه سرشانه ها
به پشت بر نمیگرده و ایستایی خوبی خواهد داشت. این قسمت جلو و این هم قسمت پشت. سجاف حلقه گردن پشت را هم به این شکلی که میبینید تهیه میکنیم. این هم میره روی پارچه اصلی. اما نکته دیگه‌ای که لازمه براتون توضیح بدم، در پایین جلقه در قسمت جلو ما 5 سانت برای پایین جلقه سجاف گذاشتیم. همین کار رو برای این قسمت پشت هم باید انجام بدیم. اما چون در قسمت پشت این خط یک خط مستقیمه، لازم نیست که به طور جداگانه براش سجاف تهیه بکنیم. همین کاغذی که اینجا داشتم را تا میزنم و به اندازه 5 سانتی متر به قد این اضافه میکنم که موقع دوخت این 5 سانتی متر رو به عنوان سجاف تا میزنم که برگرده به داخل و همون نقش سجاف رو در اینجا بازی میکنه. این هم سجافی که برای قسمت پشت لازم داشتیم. الگوی قسمت جلو روی دلای باز پارچه قرار میگیره. الگوی قسمت پشت روی دلای باز پارچه و این قسمت خط وسط هم اگه خواستین در وسط پشت پنس داشته باشه، در روی کمر میذارین روی دلای باز پارچه به اضافه زاپاسی که اینجا برای سجاف روی قسمت پشت داشتیم. این هم که سجاف قسمت پشت در اینجا روی دلای بسته پارچه قرار گرفت و این هم سجاف قسمت جلو که روی دلای باز پارچه قرار گرفت.